بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فنتابع درسنا من رسالة شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب بن سليمان بن علي رحمه الله تعالى المسمى بشروط الصلاة. هناك ما درسي خود را دوام میدهیم از رساله شیخ الاسلام محمد بن عبد الوهاب بن سليمان بن علي رحمه الله تعالی به نام شرط های نماز. ما حالا نیز در همون ارکانی نماز هستیم، آنجا که شیخ الاسلام فرمود که و ارکان الصلاة 14، یعنی رکن های نماز از 14 تا عبارت می باشند. ما از این 14 رکن القیام مع القدره، یعنی که قیام راست ایستادن در برابری قدرت و توانایی، و تکبیرات الاحرام، تکبیر تحریم را گذاشتیم، و قراءة الفاتحه گذاشتیم، و تحت این خیلی شیخ الاسلام صحبت کرد. امروز باشد و رکوع، یعنی دیگری از شرط های نماز رکوع کردن است، و رفع منه، و از رکوع برخیستن است، و سجود على الاعضاء السبع، یعنی به 7 عضو چیکار کردن؟ سجده کردن. و سجود على الاعضاء السبع، و سجده کردن است به 7 عضو، یعنی مراد از 7 عضو کدام چی می باشد؟ پیشانی، و یعنی وقتی که پیشانی رو گفتن بینی هم داخل میشه در این. وقتی که در سجده رفتی باید که حتما بینی هم همراه پیشانی یک جای چه در زمین رسیدنش حتمی است. و 2 کفی دست، و 2 زانو، و 2 کفی پا. نه. والاعتدال منه، و از سجده برخیستن. والجلسه بین السجدتین، میان 2 سجده نشستن. و دلیل قول الله تعالی، دلیل سخن الله تعالی است آنجا که میفرماید یا ایها الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا، ای کسانی که ایمان آورده رکوع کنید و سجود کنید. رکوع کردن و طرز و سجده کردن طرز و نمودش پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم در حدیثش فهماندگی است. و الحدیث عنه صلی الله علیه و آله و سلم، و حدیث آمده است از پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم آنجا که میفرماید امرت ان اسجد على 7 اعظم، من مأمور شدگی هستم، یعنی الله من امر کرده است که من باید به 7 عضو چیکار کنم؟ سجده بکنم. این حدیث بخاری مسلم از ابن عمر، یعنی از عبدالله ابن عمر روایت میکنن، یعنی همون 7 عضوی که گفتیم: 2 کفی پا، 2 زانو، و 2 کفی دست، و پیشانی همراهی بینی یکده. فی جمیع الافعال و الطمأنینه باید باشد. خب یعنی خیال میکنم این نباشه تا همینجور کفایت میکنم، برای خاطر اون که این با حدیث یک جای گرفتن در کاره، این حدیث خیلی هم دراز آمده است و اینا را ازیاد کردن در کاره است. خلاصه تکرارا گویم مگر دیگر از رکنهای نماز و رکوع کردن است، و رفع منه، و از رکوع برخیستن است، و سجود علی الاعضاء السبع، به 7 عضو سجده کردن است، و الاعتدال منه، و از سجده برخیستن است، و الجلسه بین السجدتین، میان 2 سجده نشستن. اكو اعتدال، این راست نشستن. و دلیل قوله تعالی، دلیل سخن الله تعالی است در سوره حج آیه 77 میفرماید یا ایها الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا، ای کسانی که ایمان آوردید رکوع کنید و سجود کنید. و الحديث عنه صلی الله علیه و آله و سلم، و حدیث آمده است از او صلی الله علیه و آله و سلم میفرماید که امرت ان اسجد علی 7 اعظم، اخرجه البخاری و مسلم عن ابن عباس، یعنی روایت میکنه از ابن عباس ابن عبد المطلب که پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمود من مأمور شدگی هستم که به 7 عضو سجده بکنم. صلی الله وسلم علی نبینا محمد و علی آله و اصحابه وسلم تسلیما مزیدا، و جزاکم الله خیرا و بارک الله فیکم.